شاید در عالم مثل نوروز کم جشن وجود داشته باشد که رسوم دلچسب و سنت‌های زندگی سازی آن را ملت و خلق‌های دیگری عالم چون دستاوردی بی‌نظیر فرهنگی پذیرفته با همین نام زیبایی تاجیکی تجلیل نمایند. نوروز اصالتاً ابتدای کارهای نجیب و عزم و اراده تازه، جشن پرورش روح و افکار سالم، پندار و کردار و رفتار نیک است. امام علی رحمان. سرزمین پهناور تاجیکان در دوام تاریخ چندین هزار ساله یکی از گهواره‌های بزرگ تمدن گرانمایه می باشد که تأثیر عمیق به فرهنگ عمومی بشری گذاشته است. سهمینیاگان نیکنام ما اگر وسیله برای رواجیابی علم، معرفت دانش‌اندوزی، پیشرفت تفکر ذهنی گشته باشد، از سوی دیگر با انجام دادن رسالت نیک فرهنگ آفری مهمترین علامت‌های بشردوستی و پیوندی انسان‌ها را با خود و با طبیعت دریافتند که پاره از آن تمدن عبرت‌آموز جشن عالم و آدم نوروز است. در تاریخ پرغناوت و طولانی ما دو عنصر فرهنگی نقش بسیار سازنده و بارز دارند. این یکی جشن نوروز که تمام آیین و سنت ها و حتی مفکوره اجدادانمان را از نسل به نسل داد. یعنی نوروز پیوندگر نسل ها بود، پیوندگر تمدن ها بود. دویمش این زبان ما، زبان فارسی تاجیکی که به واسطه این دو عنصر نوابسته از وارد شوی همه گونه گویم خاندان ها و قبایل اجنبی و لشکرکشی ها، این دو چیز زنده ماندن. این دو چیز نه تنها خودشان ماندن، این دو چیز مردم ما اون عرف و عادت و عنعنه و فرهنگ و تاریخ ما را زنده نگاه داشتن. نوروز را جشن بازگشت به آغاز گفتند. این حکمت بزرگ چه معنی دارد؟ ما بدونیم که همه وقت ما از صبح جانب شام حرکت داریم و از آغاز سوی انجام می رویم. عمر انسان را اگر مقایسه کنیم، عمر انسان آغاز دارد، انجام دارد، اما این انجام دیگر آغاز ندارد. اما نوروز جشن است که هر سال از نو آغاز می شود و جشن تقویمی قرار گرفتن این نوروز خیلی هم از لحاظ منطق و هم حکمت در جای خود است. یعنی که در هیچ قوم و ملت دیگری چنین سال را از روی حکمت، از روی ماهیت در چنین روز جشن نگرفتند. بر اساس سرچشمه‌های تاریخی کلمه نوروز به معنی روزی نو، روزی تازه، روزی نخستین، اولی روزهای سال، یعنی روزی که سال نو از آن آغاز می شود وابستگی می گیرد و همچون ابتدای ماه‌های طبیعی دانسته شده، با فرا آمدن آن طبیعت انسان نیز دیگرگونه می گردد و این رستاخیز طبیعت توسط حرکتی با نظام آفتاب و به روزی برابر شوی شب و روز راست می آید. تقویم 3 نمود است: تقویم شمسی، تقویم قمری و تقویم شمسی و قمری یک جا. تمام تقویم ها اساساً 2 سرچشمه دارند و اساس گذاری تقویم قمری مردم سامی از شومر و اکد مونده است و اساس گذاری تقویم شمسی نیاگان ما مردم آریایی هستند و تقویم قمری از روی حرکت ماه یعنی قمر در اطراف زمین گرفته شده است که 354 355 روز تشکیل می‌دهد و تقویم شمسی از روی حرکت زمین در اطراف آفتاب گرفته شده است.
бунёди зиндагӣ дар рӯи заминам наша мегирад аз гармии офтоб, аз энергияи офтоб. Ва ҳамин ҳаракати офтоб дар атрофи галактикаи мо аз рӯи он мадоре ки ном дорад эклиптика ба вуҷуд меояд. офтоб ҳам мисли замин ки дар офтоб давр мезанад, дар маркази галактика давр мезанад, ҳаракат мекунад ва ин ҳаракати офтоб аз рӯи эклиптика ва ҳаракати замин аз рӯи мадори худ ва ҳаракати инҳо дар осмон мадорҳои муайян доранд ва ин буришҳое ки байни ин мадорҳо ба амал меояд нуқтаҳои бисёр муайяни илмӣ доранд. дар андеша ва таҳқиқотҳои илмии донишварони орёи замин муайян кардани вақти фарорасии ҷашну маросимҳои қадимӣ аз рӯи мушоҳидаҳои ҷирмҳои осмонӣ ва ба даври ҳаракати замин аз рӯи мадори худ ва ҳаракати офтоб аз рӯи эклиптика муайян карда мешуд. яъне ҳаракати бо низоми хуршед аз рӯи майл василаи муҳиме ҷиҳати ба миён омадани ҷашнҳои табиӣ ва ғанӣ гардидани мероси фарҳангии халқҳои орёӣ аз ҷумла тоҷикон гардидааст ки наврӯз аз шумули чунин анъанаи неки мардумист ва он бар асоси ҳодисоти табиӣ ба истиқболи соли нав барпо мешавад. агар мо такя кунем ба гузаштани ҳамон нуқтаи марказии қурс ё ки диски офтоб аз як нимкура ба нимкураи дигар, дар ҳамин ҳолат мо наврӯз қабул мекунем ва дар ин ҳолат аз сабаби он ки нурҳои офтоб дар атмосфера пареш мехӯранд, давомнокии рӯз нисбат ба давомнокии шаб каме зиёдтар аст. чунки офтоб нурҳояш ба атмосфера гузашта барвақтарак ба мо мерасад, аз ҳамин нисбат ба оне ки офтоб ҳамон нуқтаи тулӯ ё ин ки ғурубро гузашта бошад. аз ҳамин сабаб ду ҳолат вуҷуд дорад, яъне наврӯз ҳамчун гузаштани маркази қурси офтоб аз як нимкура ба нимкураи дигар ва ҳамчунин наврӯз ҳангоми баробар шудани шабу рӯз. бибинед ҳаракати офтоб ба 4 нуқта арзёбӣ мегардад. нуқтаи аввал дар он ҳолате ки баромади рости офтоб, мустақими офтоб баробари 0 аст, ин рост меояд ба рӯзи 1 фарвардин ё 1 ҳамал ки ба тақвими шамсӣ қамарии григориании мо 21 март аст. дар ин рӯз офтоб дар бурҷи ҳамал ва дар нуқтаи муайянии баробаршавии баҳорӣ аст ва рӯзу шаб баҳоробар мешавад. ва ҳамин рӯзро мо фарорасии наврӯз эълон мекунем. ин ҷабҳаи илмии ҳаракати офтоб аст. баъди ин рӯзҳо дароз мешаванд, шабҳо кӯтоҳ мешаванд то омадани эътидоли тобистона. дар 22 июл офтоб дар баландтарин кулминатсия мегӯем, дар нуқтаи баландтарини ҳаракати худ ҷойгир мегардад ва он рӯзро мо мегӯем рӯзи эътидоли тобистонаи офтобӣ. рӯзи дарозтарин аст, то 16-18 соат рӯз аст, равшанӣ аст, 6-8 соат шаб аст. дар ин рӯзам мо иде дорем бо номи тиргон. ҷамъоварии ҳосил аст, кор ба деҳқон аст, авҷи гандамдаравӣ аст. имрӯз ки бигем пахтакорӣ мо ҳам дар ҳамон рӯзҳо рост меянд. ин моҳи июл аст, 22 июл. баъди ин рӯзҳо ва шаб баробар шудан мегиранд. рӯзҳо кӯтоҳ мешаванд, шабҳо дароз шудан мегиранд ва мо мерасем ба 23 сентябр ё 22 сентябр. дар ин рӯз офтоб дар бурҷи сумбула аст, ба наздикии мизон аст. бо шабу рӯз баробар мешавад ки ин рӯзро мо мегӯем баробаршавии тирамоҳии шабонарӯзӣ. ва мо ба ин рӯзам ба худамон як иди меҳргон дорем ки онро ҷашн мегирем ва ҷашни ҷамъоварии ҳосил. яъне ки то 22 сентябр бояд ки ҳосили ҳамаи хоҷагии қишлоқ ё ки кишоварзӣ ҷамъоварӣ шаванд ва тайёрӣ барои зимистон шурӯъ шавад. ҳаракати минбаъдаи офтоб аз рӯи эклиптика рӯ меорад ба тарафи кулминатсияи поёнии офтоб ки рӯзҳо кӯтоҳ мешаванд, шаб дароз шудан мегирад. меоем ба 22 декабр мерасем ки инро мо ном гузоштем эътидоли зимистонаи офтобӣ. дар ин рӯз офтоб дар бурҷи ҷаддӣ аст, 22 декабр аст ва гузариши ӯ ба бурҷи давл наздик аст ва рӯзи аз ҳама кӯтоҳтарин ва шаби аз ҳама дарозтарин аст ки мо ба ин рӯзам ба худамон иде
جشنی داریم نام دارد صده. و ببینید که مردم مشرق زمین، مردم فارس تاجیک به همین روزهای علما اساسناک حرکت آفتاب 4 عید اساسی خود را نامگذاری کرده است. همین طریق نوروز اساس علمی نجومی دارد. نوروز به عنوان جشن طبیعت، انسان و کیهان در تصور نیاگان ما جایگاهی خاصه داشته در این سمت تحقیقات‌های مهمی علمی صورت گرفتند که عمر خیام از زمره همین سرآمدان است و او تقویمی را تدوین کرد که تاکنون دقیق ترین در حیات انسانیت می باشد. خیام و گروه دانشمندان طول سالها مسیر حرکت آفتاب را زیر نظر گرفتند و زمان حرکت آن را از یک صور فلکی به دیگر چین کردند. با این مشاهده دقیق و تحلیل ریاضی، خیام توانست زمان دقیق تکمیل حرکت خورشید بر مدار کروی را حل و فصل نماید و همین طور نوروز بین دو برج حوت و حمل قرار می گیرد. سالشمار گریگورینی که امروز تمام دنیا استفاده میبرد در 3300 سال یک شبانه روز اشتباه میکند و سالشماری که خیام ترتیب داده بود در 5000 سال 4999 سال دقیق‌تر یک شبانه روز خطا میگیرد. نوروز همون سال اونا 16 ایول میآید. هیچی به تصورات علم راست نمیاد که نوروز در 16 ایول 16 ایول چله تابستون به ما گفتیم و شما در همون روز نوروز راست میآید. همه حیرانن که چی رقم شده است. خیلی خطایی تقویم از خطایی است و ملک شاه و عمر خیام خواهش میکنه، سپارش میداد که رصدخانه‌تون آباد کنید و رصد بندی کنید و نوروز رو به روز اصلی خودش برگردونید. و عمر خیام با شاگردانش در اصفهان رصدخانه خود رو بنیاد کردن. رصد بندی مشاهده ها رو انجام میدن به بلندی آفتاب، به حرکت آفتاب، به میل آفتاب و برآمد مستقیم آفتاب، همه چینکنی ها یا که اندازه‌گیری ها رو انجام میدن و نوروز رو در 21 مارس برقرار میکنن. از نگاه نجومی، از نگاه استرولوژی مشخص معین کرد که یعنی نوروز روزی 21 مارس است، یعنی 1 فروردین که میگیم ما و 21 مارس راست میباید برابر شوی شب و روز است. از یک طرف شب و روز برابر میشود، از یک طرف طبیعت احیا میشود، طبیعت از نو زنده میشود، از نو جان میگیرد، همه جا سبز میشود، خرم میشود، بهار خجسته قدم مینهد. این حکمت بسیار بزرگ است. آنها نه تنها جنبه علمی نوروز را به ما نشان دادند، بلکه نوروز را همچون یک پدیده تاریخی، فرهنگی، اجتماعی و تا حد سیاسی هم به نمایش گذاشتند و نشان دادند که چگونه نوروز به وجود آمد، چگونه شاهان گوناگون، سلاله‌های گوناگون آن را جشن می‌گرفتند، چگونه عنعنه، رسم و رسوم وجود داشت و تغییریابی همان روزهای جشنگیری نوروز را هم به ما نشان دادند. به تحقیق و معین کردن وقت فرا آمدن نوروز، ابوریحان بیرونی نیز مشغول گردیده آن را روزی تغییر ناپذیر، برابر شوی شب و روز، پیشانی سری سال، آغاز بهار و سال نو مردم فارس تاجیک دانسته است. تعادل شب و روزی که فرا می رسد این را بیرونی با فال نیک می گیرد، چون که آغازی کشت و کار در این پهنه ماست، در پهنه متوسطی سکونت اقوام آریایی، یعنی در فرارود ماوراء النهر که بیرونی نیز زاده اینجاست. اما در این زمانی است که در پهنه جنوبتری سکونت اقوام آریایی کشت و کار انجام شده است دیگر. یعنی ببینید یا نوروز در اینجا یک نمادی که ابتکار است، نمادی که دیگرگونی طبیعت از طریق کار، از طریق زحمت، از طریق آفرینندگی. از دیگر دانشمندان علمی تاجیک نصیرالدین طوسی نیز با فعالیت گسترده و نمونه دایر به اهمیت نوروز و روز اول ماه فروردین بودن آن اندیشه‌رانی نموده است. او که کاملترین رصدخانه علمی را در اختیار داشت، توانست با حساب‌های صحیح استرونومی روزی برپا شدن نوروز را دقیق نماید.
توسی در رصدخانه مراغه همراه عالمان و دانشمندان دیگر با صحیحیت کامل روز و شبی درازترین برابری شب و روز را شرح داد. وقتی حرکت آفتاب را در مرکز گالاکتیکا، حرکت زمین را در مدار اکلیپتیکی خود و راه بریده شدن برج‌های زمین را دقیق معین کرد، فرا آمدن اعتدال بهاری را مشخص نمود و نوروز را همچون جشن بزرگ اجدادان خود با خصوصیت‌های خاصی علمی شناخت. نقطه‌های اعتدال بهاری و تیر ماهی را که ما اینها را جشن نوروز و در تیر ماه هم این با 22-23 سپتامبر راست می‌آید که در اون زمان جشن نیلوفر هم معلوم بود و این نقطه‌ها را دقیق معین می‌کند. توسی با امکانیت‌هایی که در رصدخانه خویش داشت، نوروز را به صفت جشن عالم و آدم شناخت، یعنی تغییر ناپذیر دانست و روز پیروزی نور بر ظلمات نام برد. و وقتی که جامعه به طور دست جمعی این جشن برگزار می شد، این گویا که یک شادمانی و سرور انسان هاست از وجود اعتدال چه کیهانی و چه انسانی و چه جامعه. این یک گویا که پدیده خیلی جالب است که از دید آن بزرگواران نه تنها جنبه رقص و سرود و شادمانی ظاهری دارد، بلکه گویا که یک تنتنه عقل نورانی است بر تصورات ظلمانی. این است نوروز. در برابر عالمان ورزیده این چنین نوروز در اشعار دلپذیر شاعران ما نیز با خصوصیت‌های خاصی طبیعی، پاکی و آزادگی، فلسفه و حکمت و احسان و شفقت ذکر یافته است که رسالت بزرگی فرهنگ آفری دارد. شروع از سلطان شاعران ابو عبدالله رودکی وصف و ستای نوروز در اشعار زیادی کلاسیکان ما ترنم یافته است و آنها از این آیین قدیمه و میراث نیک اجدادی به صفت جشن نور و زیبایی، احیای طبیعت و شکوهش عالمگیر یاد کردند. آدم شعرا رودکی میگه که جهان همیشه چنین است، گردگردان بود، همیشه تا بود آیینش گردگردان است. این یک چیزی است که دیگر حاجت بحث روی این مسئله نیست، لیکن همین گردگردانی نه یک دوره سربسته بلکه از روی یک اسپیرال به اصطلاح صورت میگیرد، یعنی هم پیشروی است هم گردگردانی و نقطه توصل هر یک دور همین نوروز است و همین نوروز است که به گفت آدم و شعرا کهن کند به زمان هر آن کجا نو بود و نو کند به زمان هر آن چه خلقان بود، یعنی کهنه بود. همین نقطه توصل همین گردگردانی عالم است در تصور اجداد ما. تجسمی آیین نوروزی در شعر کلاسیکی ما از موضوعهای خیلی گسترده علمی ادبی شناسی به شمار می رود. در اشعار شاعران قصیده سرای ما هم که در مطلع قصیده های خود، یعنی در قسمت تغزل قصیده های خود تجدید مطلع کرده هنر نشان میدادند، نوروز تصویرهای جالبی بیانی را کسب کرده است. یعنی در شاعران کلاسیک ما هنوز از دوره غزنویان، یعنی در اشعار فروخی، عنصری، منوچهری، خاصا منوچهری که تصویرگری طبیعت بود و این طبیعت را با رنگ جلوهای خود، خاصا نوروز را، فرارسی بهار را با رنگ جلوهای خاصا با صنعت تشبیه خیلی زیبا تصویر کرده است و نگفته نماند که هر کجا که تصویر بهار است اونجا سخن از نوروز است. بعضا در اونجا کلمه نوروز نوشته می شود، بعضا کلمه نوروز نوشته نمی شود. با وجود همین تصویری بهار که می آید اونجا حتما اشاره به نوروز است و نوروزی عجم است. خاصه در قصاید خاقانی شروانی اونقدر شکوه و جلوه به نوروز می بخشد که امروز هم از دید زیبایی شناسی نظیر ندارن اون تصویرها. نوروز برقع یعنی که پرده از رخ زیبا برافکند، یعنی که نوروز رو به عروس مانند میکند، فراسی بهار رو به عروس مانند میکند که پرده از رخ زیباش میکند، برگستوان به دلدل شهبا برافکند،
دلدل اسب رو میگن، دلدل شهبا سیاه و سفید رو میگن. برگستوان یعنی که آرایشی که در بالای اسب میپرن، زین ابزاری که در بالای اسب میمونن. برگستوان و دلدل شهبا برافکنن، یعنی که در اسبی سیاه و سفید سوار میشه. انا همینجا در شعر کلاسیکی ما سخن از حکمت سیاهی و سفیدی می رود. سیاهی یعنی شب، سفیدی روز. و زیاد بودن یکی را، مثلا زیاد بودن سیاهی را در ایام سردی، در زمستان، و کاستن این سیاهی و برابر شدن شب و روز در وقتی بهار، خاصه در یکم فروردین. از یک برج به برج دیگر حرکت کردن آفتاب را در منطقه البروج که میگن 12 برجه، اونقدر تصویر میکند با حکمت. مثلا که میگه که از دلو یوسفی بجهید آفتاب و چشم، بر حوت یونسی به تماشا برافکند. اینجا هدف خاقانی برج دلو است. برج دلو را به یوسف مانند میکند. آفتاب برآمد و بر حوت یونسی به تماشا برافکند. اینجا وقتی ما حوت یونسی قصه یونس و به شکم ماهی زندانی شدن او است. یعنی ببینید یک باوری، یک اساطیر دیگری ما، یعنی اساطیرها رو با هم مقابل میگذارد خاقانی. یونس رو با یوسف زیباییش. ببینید ما رو در عالم تخیلات خود بازی می‌دراند. ببینید حکیم عمر خیام نیشاپوری وقتی که میگه که چون ابر به نوروز رخ لاله بشست، برخیز و به جام باده کن عزمی درست. که این سبزه که امروز تماشاگاه توست، همون را فردا هم از خاک تو برخواهد رست. ببینید ابر که چهره گل رو نه تنها در نوروز، در دیگر فصلهای سال هم میشوید و گل‌های هستند که حتی زمستان میشکوفند و باران که بیاد، باران چهره اونها رو میشوید. و در اون پهنه جنوب سکونت اقوام آریایی گل‌ها که همیشه شکوفانند بغیر از چند ماه زمستان. پس چرا؟ چون ابر به نوروز رخ لاله بشست. چون که اون شستنی که نوروز است، این خودش نوروز با عنوان رمز پاکی و پاکتینتی و رمز صفا وقتی که در میشوید رخ گل را، یعنی زیبایی جهان را از کثیفی خالی می سازد. جهان را می شوید. تینت انسان، باطن و ظاهر انسان و جهان را می شوید. این است. در شعر حافظ هم تابش عرفانی دارد، هم تابش واقعی دارد. مثلا وقتی میگید ز کوی یار می آید نسیمی باد نوروزی، از این باد ارمدد خواهی چراغ دل برافروزی. ببینید اینجا علاقه طبیعت واقعی رو با طبیعت انسان آمیزش میدهد. میگه که وقتی که باد نوروز میآید، وقتی بهاری خجسته پای قدم مینهد، ایام زیبایی ها هست. باد صبا وقتی در چمن میوزد که باد خیلی گواره است، اگر از این باد تو مدد میگه، اگر خواهی تو چراغ دل خود را فروزان میکنی. چراغ دل فروزان کردن، ما بدونیم که از نگاه عقلی چراغ دل انسان، چراغ وجود انسان چی است؟ عقل است. چراغ وجود انسان عقل است و این عقل را تنها از راه مطالعه ما میتونیم روشن کنیم. یعنی مطالعه زیاد عقل انسان را زنده میکند و این عقل همچون چراغ است در وجود انسان. و اون انسانی که عقل را تربیت کرده است با توسط تعلیم و تحصیل، اون زیایی است، یعنی روشنایی دارد. این روشنایی اما چراغ است، چراغ عقل است. چراغ عقل را نگفته است، چراغ دل را گفته است فروزان میکنی. و دل در شعر کلاسیکی ما، در عرفان کلاسیکی ما مکان عشق است. یعنی عشق را به زندگی تو بیدار میکنی. واقعا هم در زندگی ما وقت بهار این از زمان عاشق شوی ها است. وقتی که زیبایی هست، زیبایی مبدأ اساسی عشق است. عشق انسان به همه هستی، نه تنها به طبیعت. عشق انسان به زندگی، عشق انسان به انسان، عشق انسان به فعالیت‌های گوناگون. این رو میگن عشق، یعنی چراغ دل را برافزودن. بیشتر بزرگان تاجیک با تکیه به سرچشمه‌های قدیم بنیادگذار نوروز شاه جمشید پیشدادی را می‌دانند که در زندگی بشریت تحولات بزرگی آورده است.
او جوهر سازندگی و بنیادکاری را روی دست گرفته گردش کلی در زندگی انسان ها می آرد و موافق روایت ها بر تخت با تاج زرین می شیند و با رسیدن نور خورشید به تاج زرین او جهان نورانی شده مردم شادمانی می کنند و آن روز را نوروز می خوانند. جمشید طبق اسطوره ها، طبق نقل و افسانه ها یکی از شاهان قدیمترین آریایی است که برای مردم بسیار راهنمایی ها کرده است. یعنی در زمان او مثلا کندن کان ها از زمین، مثلا هر گونه معدن ها بیرون آوردن آن، طرز لباس دوزی، لباس پوشی، طرز مثلا خانه سازی، دیوار زنی، خانه سازی، شهر سازی و باز چندین هنرهای مثل آهنگری و بافندگی دیگرها را به مردم آموزانیده است. اگر ما ترکیب نام خودی جمشید را تحلیل کنیم، نام اصلی او جم است و شید در اینجا صفت تابندگی یا تابان است، یعنی از اون نور میبارد. یما مثلا در اوستا جم خشایتا، بعدتر این جمشید شده است، یعنی جمشید درخشان، جمشید تابان است. و انامید ببینید که هم نام جمشید در اوستا یما خشایتا با صفت خشایتا یعنی تابان رخشان، و هم در ما میبینیم که در انام افسانه هایی که روایت هایی که در فردوسی است، در بیرونی است، در محمودی گردیزی است، در سرچشمه حتی تبری است، ان همون درخشانی او ارتباط میگیرد باز به همون اسطوره که نام او مثلا تابان است، نور داشتن او ارتباط میگیرد. نوروز جمشید آغاز کرد و بعد از جمشید تمام شاههای ایرانی روزی به تخت نشستن خود را در نوروز انتخاب میکردند. با نوروز سوگند داد میکردند که ما تقویم گاه شماری نیاگون را تغییر نمیدهیم. سرچشمه های قدیم دلیل واضحند که نوروز در فرهنگ مردمی آریایی از جمله تاجیکان جایگاه خاصی داشته است و حتی در کتاب معروف اوستا آیین مقدس با نام فروردگان نیز ذکر یافته است که به اندیشه دانشمندان و محققان آیین مذکور به پیشواز فصل فروردین برپا میشد و همچون سنت میراثی مهمترین نشانه های جشن نوروز را فرا می گرفت. آیین فروردگان هست که در آنجا گفته می شود مردم به خاطر خوشنودی ارواح پخت و پز میکنند در انمون آمدی بهار. بعدتر ما در سرچشمه‌های پهلوی میبینیم، بعدتر میبینیم که حتی در سرچشمه‌های عربی، سرچشمه‌های یونانی درباره جشن‌های ایرانیان باستان بعضی تصویرها هست. شماره در سالشماری اوستایی ما روز اول نوروز این یکمی فروردین است. خود اصطلاح فروردین هم درک از یک چیزی خوب میدهد. کلمه فروردین معناش همین که راه نور، راه خوب، راه زیبا. فر معناش روشنایی است. حالا که ببینید ما مثلا میگیم در زبان عادی فری ماشین روشنایی است و نام‌های داره به مانند فروخ، فرهاد، فرزانه، فریده که این از همون فری اهورایی یعنی نوری کیردوگاری گرفته شده است. فر به معنای روشنایی. دین یک معنای کلمه دین این راه است، طریقت است. اسلام با طریقت میگن، راه است. یعنی راه نور، پر نور. اینجا رمزی است به معنای راه پرسعادت، راه نو، راه تازه، راه زیبا، راه پرسعادت. خب که یکمی فروردین ما و نوروز هم ببینید فروردین چقدر مضمون کلمه ها، منطق کلمه ها به هم دیگر بسیار علاقه‌مندی دارند. نوروز به گونه چراغ خودشناسی و مشعلی به هم آمدن ها بوده در تصور گذشتگان ما پندار نیک، رفتار نیک و گفتار نیک اصل فلسفه آن می باشد و این جشن قدیمه در مرحله های گوناگون با شکوه و جلال خاص از جانب خاندان های آریایی تجلیل می گردید. باید تمام کدورت ها از وجود انسان، از ضمیر انسان، از قلب انسان زدوده شوند. یعنی پندار نیک و گفتار نیک. انسان ها با هم دیگر مهربان باشند در سخن، نه تنها در رفتار و در پندار، بلکه در سخن نیز همدیگر را نوازش کنند
و مهربان باشند خلاصه نسبت به یکدیگر. و اکنون وقتی که کردار نیک در نوروز کینه های قدیمه از میان میرن، آدمان با هم دیگر مهربان میشن، نیکی میکنن، درماندگان را دستگیری میکنن و نیازمندان به نیازمندان کمک میکنن. این ببینید در همین فرهنگ نوروزی انسان دوستی، طبیعت، ارزش های طبیعت مقام بسیار خاص دارد. ما در نظر داشتیم ادعا نموده ممکن است که نوروز در ابتدای تاریخ از جانب تمدن ما ایجاد گردید، از جانب فرزندان این ملت ایجاد گردید، همچون رمزی قدرشناسی، همچون رمزی ارج گذاشتن به طبیعت و نعمت‌های طبیعت بخصوص به انسان. نوروز در عهد هخامنشیان به صفت یکی از جشن‌های مقدس آریایی بود که شاهان در این دور مردم عادی را پذیرایی نموده، از کار و پیکار و از عرض و داد آنها از نزدیک با خبر می شدند و به طبقه های نادار دستی کمک دراز می کردند. خصوصیت دیگر این جشن تاجیکان در آن ظاهر می شد که پیش از همه برای استقرار بخشیدن دوستی دایر می گردید و حتی برای با شکوه گذشتن آن مخصوص شهر وجود داشته است. گذشتگان ما شهر بزرگ ساختن، شهر پرسپولیس، یک شهر بزرگ فقط برای جشن نوروز بود. در تاریخ انسانیت چنین حالت مشاهده نمی شود که برای یک جشن یک شهر بسازند. تمام دانشمندان اروپا در حیرت افتاده‌اند و نوشته‌اند که شما بینید شکوه نوروز در دنیای قدیم، همه میآیند در یک سال جمع شوند، صلح خود را در اینجا بار دیگر استقرار میبخشند. در زمان هخامنشی‌ها ها که نوروز شکوه خاصی به خود کسب کرد، مثلا در زمان شاهان کوروش کبیر، کامبوجیا و دارو یک، نوروز منبرنشین بود و باستانشناسان از کتیبه های تخت جمشید یک عکس دیوارنگاره را پیدا کردند که در اونجا شاه در منبر یعنی در تخت نشسته است. در نزد شاه آدمان زیادی که لباس های گوناگون داشته در دست طبق سمنک به حضور شاه آمدند و همین خودش علاقه دلالت است. یعنی یک دلیلی قوی هست که ثابت میکند که در زمان هخامنشی‌ها ها یعنی عصرهای 6 پیش از میلاد تا عصر 4 پیش از میلاد نوروز تجلیل میکرد. نوروز در دنیای قدیم از جانب خاندان‌هایی که به سر قدرت می آمدند بیش از پیش مقدس بود و در حال رشد همواره قرار می گرفت. تجلیل با شکوه آن در زمان ساسانیان چند روز طول می کشید و به دو دوره تقسیم می شد: نوروزی کوچک یا نوروزی عامه که 5 روز بود و از 1 تا 5 ماه فروردین گرامی داشته می شد و روز 6 فروردین جشن نوروزی بزرگ یا نوروزی خاصه برپا می گشت. ساسانی ها خود را میراثبران هخامنشی‌ها می دونستند و مخصوصا در عهد خسرو انوشیروان که یک دوره بسیار پرشکوه زمانی ساسانیان به حساب می رود. این در بر می گیرد از سال 531 تا سال 579 و در اینجا حتی مطربان می سراییدند، آهنگسازی می کردند. باربد مروزی که سروری مطربانی در بار بود وابسته به نوروز آهنگ های خیلی زیاد ایجاد کرده است و در اینجا بازی های گوناگون ورزشی تجلیل می گردید و دسترخوان نوروزی بود. در 6 روز اولش شاه از عادی‌ترین گودک، از کوچک، از مردمی گذر، از قوم، از تمام باشندگان همون محلش دیدار به عمل می آورده است. یعنی که اجازت است که آمده با شاه سلام علیک کنند، یگانش توفه میارند، یگانش یگان خواهش دارند. 6 روز اول همین جشن نوروز با صحبت مردم باشندگان خودش میگذراند شاه. روز 7 با خویش تبار خودش و قومش جشن نوروزی خانگی را میگیرند، میگذرانند و روز 13 جشن را 13 بدر میگن و اینا میروند از خانه و از قصر، از مکان خود بیرون به سیر گشت کوه دمن و لاله‌زار و سیر گلی لاله بگیم یا که سیر گلی امروز ما سیاوش داریم دیگر به طبیعت زنده میروند و در همونجا جشن میگیرن بیرون از خانه و در خود نوروز رو.
نوروز که خاطره وحدت انسان و طبیعت در پهنای تاریخی درازای ماست، با آنکه سرزمین تاجیکان زیر فشارهای سنگین قرار گرفت اما از میان نرفت. برعکس گرامی گردید و قوم و ملت‌های زیاد از این فرهنگ جهانگیر بهره بردند. یعنی نوروز وارد زندگی تمام بشریت گردید، شکوهش همگانی شده، قدرتی پایندگی گرفت. تاریخ نوروز، تاریخ مردم تاجیک هر دیش برابر قدم به قدم اون فشارها، اون تعذیقها، اون چیزهایی که به سری مردم آریایی، به سری اجدادان ما، به سری مردم تاجیک آمد، به سری نوروز هم آمد. اون چیزهایی گویم عنعنه و سنت ها و فرهنگ آریایی که تا اندازه تنزل یافت، پس خمید اون رو از نو زنده کنم. از شاهنامه فردوسی سر کرده خاندان سامانیان مخصوصاً به از نو احیا کردن نوروز بسیار دقت جدی دادند. جانکاهترین ضربه های کوشیان صحرای قیپچاق بر جسم قوم تاجیک وارد می شد، زده می شد. ولی ببینید تاجیک هنوز طی اینقدر طی چندین صد ساله هایی که متحمل شده بود این ضربه ها رو هنوز پابرجا و زنده است. ببینید یک تمدن بزرگ و سرشار با نام تمدن مصر در یک حمله اعراب از میان رفت. یک تمدن بزرگ و شکوفای با نام تمدن بیزانس، ویزانتی، روم شرقی در زیر حمله ترکانی که از لحاظ فرهنگی از اونها در سطح خیلی پایینتر قرار داشتن از میان رفت. ولی تاجیکان با اونان حاملان فرهنگ بزرگ هنوز زنده و پابرجاهند. نوروز رو مردم نسل به نسل، از نسل به نسل انتقال دادن به هم دیگر. چون یک پولی که دو طرف رو به هم میپیوندد، نوروز رو به هم دیگر انتقال دادن آمد تا زمانی ما. مغول هم که آمد نوروز از میان نرفت. اگرچه که محدود شد از میان نرفت. مثلا تیمور هم که آمد از میان نرفت. شیبانی ها و جانی ها، حتی استاد عینی در یاد داشته شما می‌نویسند که در اصل 19 در زمان حکمرانی منقیتو که مثلا اینا آریایی تبار نبودن، از فرهنگ ما بیگانه بودن، از فرهنگ ما تا جای خبر نداشتن. می‌نویسد در یاد داشته استاد عینی که نوروز در عهد امیر مظفرخان تا یک ماه تعطیل میشد و نوروزگاه‌ها بود و مردم سری نوروزی میکردن. در اونجا خروس جنگ بود، گوشتینگیری بود، بوسکشی بود، خوراک‌های گوناگون تیار میکردن، پیرزن‌ها و موسفیدها میرفتن، حتی آدمانی که با همدیگر ناآشتی بودن آشتی میکردن، سازش میکردن. یعنی یک روز سازش‌کنی بود دیگر. زمان امت شوروی نوروز از میدان‌ها البته به دهه‌ها به خانه‌ها رفت و بی‌بی‌های ما، باباهای ما، مادران عزیز ما، گذشتگان ما در زمان شوروی نوروز رو حتی حالت‌هایی بود که پنهانی قید می‌کردن. تصور کنید پنهانی نوروز رو تعطیل می‌کردن و در خانه‌ها علاهیده یا در قلب کوهستان پیرزن‌ها یک خوراک می‌پختند، چند نفر جمع آمدند و به خاطر نوروز خرسندی می‌کردند. گذشتگان ما نوروز را همچون روزی نو، روزی آشتی، روزی رفاقت و همدلی دانسته آن را با آیین و مراسم‌های خاص تجلیل می‌کردند که تا به امروز این همه عادت‌های مردمی تا زمان ما رسیده به پیشواز سال نو برپا می‌گردند. پیش از همه تا آغاز نوروز در تشت و لعله‌ها تخم گندم گذاشته می‌شود که تا فرارسیدن عید نش زده مثل سبزه می‌دمد و بعد به قدری 5-6 انگشت قد کشیدن از همین گندم نش زده سمنک تیار کرده می شود که رمز سرسبزی، فراوان حاصلی و زیب خانی نوروزی است. قبل از نوروز باشد یا روز جشن یا حتی بعد از آن هم باشد، اینها همشون ارتباط میگیرند با طبیعت، با دانش و ذکاوت رمزگذاری و رمز کشایی مردم. سمنک این را خوراک هم گفتن ممکن است، این را حلوا هم گفتن ممکن است. یک چند نمودها دارد و ببینید که از چی تیار می شود؟ از میسه، از شیره میسه گندم. این واقعا همون ویتامین های از همه اساسی، همون عنصرها یا الیمنت های از همه مهم برای بدن انسان است.
آنها را گرفته مثلا با روغن و با آرد و در مدت بسیار طولانی آن را میپزند. در زمانهای قدیم چه خیلی بود؟ مردم در 3-4 ماه زمستان ذخیره تابستان را میخوردند و آنها به انجام میرسید بسیار یک بدنی افسرده و افگار داشتند، یعنی ویتامین به آنها نمیرسید و برای وقتی که بهار میشد از همین شروع میکردند، از سومنک شروع میکردند. سومنک در جوش ما کفچه زنیم، دیگران در خواب ما دفچه زنیم. سومنک در جوش ما کفچه زنیم، دیگران در خواب ما دفچه زنیم. در برابر سومنک بالای سفره نوروزی طعام‌های شیری، خوراک‌هایی که از گیاه و دانگی‌ها تیار می‌گردد گذاشته می‌شود. اینچنین نیاگان ما بالای خانه نوروزی طبقی 7 میوه می‌گذاشتند که رمزی فراوان حاصلی بود. همزمان دسترخوان 7 سین و 7 چین نیز رایج میباشد که در مدید سالها وارد نوروز گردید و امروز هم به پیشواز جشن سرآغاز سال گسترده می شود. 7 نمودی میوه هم میگذاشتند، طبقه 7 میوه میگفتند. 7 میوه خشک، 7 میوه تر، حتی نوشابه 7 میوه در هر کجا رایج بوده است. حتی در افغانستان هم 7 میوه بود. در قیاس اللغات هم 7 میوه خشک اشارت شده است. و یکی از نوشابه بسیار مهم غولینگا بود. چون تاجیکان ما سرزمینی که پر از باغ است و میوه ها است و زردآلوزار است. تاجیکستان میوه را خشک کرده برای زمستان، برای ایدها نگاه می داشتند. و ببینید که خوراک های بهاری که ما روی دسترخوان میگذاریم، این 7 سین و 7 چین اینا بافته های بعدی اند. سنت تاجیکانه دسترخوان خاصی نوروزی است. سومنک است اونجا، حلوا، اونجا مثلا نان و کلچه خودمان است. اونجا خوراکایی که از گندم تهیه می شوند، مثل انمون دلده، گندم کوچه یا مثلا آن را باج میگویند در بدخشان. حلواهایی که از شیر و از روغن می شوند. خوراکایی که از شیر هستند، شیر برنج مثلا، یا اینکه کاسه شیر میگذاشتند، جرقات میگذاشتند. اینها نمود مثلا میوه هایی که ذخیره کردن آنها را میگذاشتند. اینا همشون به خود هم رمز دارند، هم برای سلامت انسان بسیار مفید هستند. از مهمترین و جالبترین بخش‌های جشن نوروز که از دوران قدیم تا زمان ما رسیده است، برگزاری بازی‌های سنتی ورزشی میباشد که در میان مردم با شادی و سرور دایر میشوند. مسابقات پهلوانان و علاقمندان ورزش در نمودهای گشتنگیری، اسب دوانی، پایگاه، دویدن، بندکشی، چوگان بازی، تخم جنگ و چلیک بازی و غیر بازی ها صورت میگیرد که سالیان است به عادتهای خاص جشنی تبدیل یافتند. امروز همه ما گوشتین میگوییم، اما ریشه های این کشتی است. کشتی این کمربند است. کمربندی مثلا قدیمی زرتشتیان بود است که از همان گرفته کشتی گرفته مثلا همدیگر رو به زمین میافتانیدند. این هم مبارزه است. وقتی که این یکی از بازی های مرکزی، از مسابقه های مرکزی نوروزی ما است. هرچند که در دیگر ایدها، در دیگر جشن هم هست، اما در نوروز خاص است. پهلوانان جوانان ما به خاطری که در روز نوروز مثلا به گشتین به میدان برآیند، از میانه های زمستان شروع میکردند، مشق میکردند. هر گونه مثلا مشق های آب و تاب بدن، یعنی آهسته آماده می‌گرفت. یعنی ببینید که برای تندرستی اون ارگانیسم یا بدنی که در زمستان خیلی خوابیده بود و مثلا فرسوده بود، الکی آب و تاب شروع می‌شود. بهار خودش آب و تاب است. بهار حرکت است، همه چی در حرکت. چطوری که در بین خلق میگن در حمل همه چیز در عمل. ماه حمل یعنی انمون ماه فرارسی بهار است. نوروز به عنوان جشن تاریخی و فرهنگی و ملی و مردمی از آیین‌های خاص و مسابقات زیادی ورزشی عبارت می باشد که در محور آنها محبت و دوستی، پاکی و آزادگی، صحتی و بردمی، بیداری و راه افزایی، کشت و کار، برکت و نعمت، زیبایی پرستی و فرهمندی و افتخار از تمدن غنی 1000 ساله است.
همین است که نوروز به صفت فرهنگ فراجهانی معروف شد و شکوهی به اندازه گرفت. با سهم پیشوای عاقل و غمخوار مقام جهانی کسب کرد و در میان بیشتر عالمیان با شهامت خاص تجلیل می گردد. ما از طریق نوروز اقوام زیادی رو که از صحراهای قبچاق سرازیر شده بودن یک کمی نرم خوتر کردیم، با اونها تأثیر گذاشتیم، با اونها تأثیر رساندیم و ببینید که از مرز چین و از هند تا سواحل اقیانوس اتلانتیک و از سردی های سیبیر تا سواحل اقیانوس هند این جشن تجلیل می شد. این تأثیر تاجیکان از بین اقوام مجاور. جشن نوروز که با تشبس و با دستگیری های جناب عالی پرزیدنت کشور ما و چند کشورهایی که نوروز در اونجا جشن گرفته می شد، در سازمان ملل متحد این روز رو بین المللی اعلام کردن، نوروز بین المللی، و در جشن های یونسکو داخل شد. حالا تصور کنید که زمان ایشان با نوروز رو آوردن که مسئله رقم یک در تاجیکستان مسئله نان بود و صلح و وحدت بود. اما با وجود آن راهبر دولت ما به همین ثروت‌های فرهنگی رو آوردن. زیرا در همون ایام اگر راهبر کشوری ما با چنین ثروت‌های فرهنگی رو نمی آوردن، دیگر قوه‌ها و دایره‌های وجود داشتند که چنین ارزش‌های فرهنگی ما رو از خود می‌کردند و برای خود تاریخ می‌ساختند و ریشه‌های تاریخی می‌ساختند و این ریشه‌های تاریخی رو با امداد تاریخ برده می‌چسباندند و در عرصه بین‌المللی از خود همچون یک ملت متمدن می‌تراشیدند. این گونه حالت‌ها بسیار شد. اما ما تاریخی حلال خودمان، مالی حلال خودمان بود، اگر صاحب نمی‌شدیم دیگران صاحب می‌شدند. راهبر دولت ما با وجود مشکلات‌های خیلی زیادی دولت‌داری رو به فرهنگ ملی آورد. و ببینید که در همون ایام بغیر از اون که جشن‌های بزرگ شخصیت‌ها ما داشتیم، نوروز احیا کنی آغاز یافت و عاقبت الامر ببینید در سال 2010 نوروز از جانب یونسکو اعتراف گردید همچون یک ارزش غیر مادی جهانی، یعنی مقام جهانی را گرفت از سال 2010 و در این سمت نقش تاجیکستان، نقش راهبر تاجیکستان بسیار ارزنده است و امروز نوروز در تاجیکستان با همون تمام شکوه شهامتی که در گذشته داشت از نو احیا گردیده است. بسیار جالب است که وقتی که ما هر سال نوروزی میکنیم چقدر سیاحان گوناگون وارد تاجیکستان میشوند و میخواهند که نوروز رو با اصل خود در وطن نوروز ببینند. نوروز آینه دلها، پیغام نور و صفا و شادی و نشاطی به انتهاست که با آمدنش همه جا را منور از فیض فرخندگی می کند. امروز به استقبال نوروز پیر و برنا شادمانی می کنند و طبل خرسندی می زنند. کشور سبزدامان ما وطن نوروز است و در فضای بی‌غبارش ترانه خودشناسی ترنم می نماید. از هر چهره هموطن نوروز به خوبی پیداست که این جشن اصالت است و ارجگذاری به آن رسالت بزرگی انسانی است.